اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم تختی نمبر 7 دو زیر پڑھیں گے تو ہم شروع کرتے ہیں. با دو زیر بن، تا دو زیر تن، سا دو زیر سن، جیم دو زیر جن، حا دو زیر حن، خا دو زیر خن، دال دو زیر دن، زال دو زیر زن، را دو زیر رن، زا دو زیر زن، سین دو زیر سن، شین دو زیر شن، صاد دو زیر صن، ضاد دو زیر ضن، طا دو زیر طن، ظا دو زیر ظن، عین دو زیر عن، غین دو زیر غن، فا دو زیر فن، قاف دو زیر قن، کاف دو زیر کن، لام دو زیر لن، میم دو زیر من، نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ہا دو زیر ہن، حمزہ دو زیر ان، یا دو زیر ین، تا دو زیر تن، طا دو زیر تن، سا دو زیر سن، سا دو زیر سن، سین دو زیر سن، صاد دو زیر صن، حا دو زیر حن، ہا دو زیر ہن، زال دو زیر زن، زا دو زیر زن، ضاد دو زیر ظن، ظا دو زیر ظن، عین دو زیر عن، حمزہ دو زیر ان، قاف دو زیر قن، کاف دو زیر کن. مشق. عین زبر آ، میم زبر ما، عاما، دال دو زیر دن، عمادن، آگے وقف عمد. حمزہ زور دیر، حمزہ پیش کو، کاف پیش کو، لام دو زیر لن، اکولن، آگے وقف اکل. حا زیر دی، جیم زبر جا، حجا، جیم دو زیر جن، حجا جن، آگے وقف حجج. لام زبر لا، ہا زبر ہا، لہا، با دو زیر بن، لہا بن، آگے وقف لہب. فا پیش فو، را پیش رو، فرو، شین دو زیر شن، فروشن، آگے وقت فروش. صاد پیش سو، حا پیش حو، سحو، فا دو زیر فن، سحوفن، آگے وقت صحف. غا زبر قا، با زبر با، خبا، را دو زیر رن، خبارن، آگے وقت خبر. سین پیش سو، را پیش رو، سرو، را زیر ری، را دو زیر رن، سرورن، آگے وقت سرور. غائن زبر غا، غاد زبر غا، غاغا، با دو زیر بن، غضبن، آگے وقت غضب. خا پیش خو، لام پیش لو، خلو، قاف دو زیر قن، خلوقن، آگے وقت خلق. غاد پیش زو، لام زبر لا، زولا، لام دو زیر لن، زولالن، آگے وقت زولل. با زیر بی، قاف زبر قا، بیقا، با زبر با، بیقابا، سین دو زیر سن، بیقابا سن، آگے وقت بیقابس. را زبر را، قاف زبر قا، رقا، با زبر با، رقابا، تا دو زیر تن، رقاباتن، آگے وقت رقابا. ہا پیش ہو، میم زبر ما، ہما، زا زبر زا، ہما زا، تا دو زیر تن، ہما زاتن، آگے وقت ہما زا. لام پیش لو، میم زبر ما، لوما، زا زبر زا، لوما زا، تا دو زیر تن، لوما زاتن، آگے وقت لوما زا.
نون زبر نا، فا زبر فا، نفا، قاف زبر قا، نفقا، تا دو زیر تن، نفقاتن، آگے وقت نفقا، با زیر بی، دال زبر زا، بیدا، میم دو زیر من، بیدا مم، آگے وقت بیدم، کا زبر کا، زال زیر دی، کازی، با دو زیر بن، کازی بن، آگے وقت کاذب۔ آج کے لیے اتنا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔